مصطفی اما هیچ وقت دست راستش را به کار نمی گرفت. دست راست را برای کارهای پاکیزه نگه می داشت، پاک و مباح. دست راست همان بود که با آن قرآن را لمس می کرد، تسبیح به دست می گرفت و درهای بسته را می گشود. همان دستی که با آن دست آدمهای سال خورده را می گرفت و برای بوسه به لب نزدیک می کرد. همانقدر که دست راست متبرک بود، دست چپ به کارهای کثیف اختصاص داشت. فقط با دست چپ می شد جعل زد. دوستان گل رادیو شبانه سلام. با یک قسمت دیگه، یک روز دیگه کنارتون هستم از رمان حرامزاده استانبولی. امیدوارم تا اینجا از شنیدنش لذت برده باشید. با من لیلی توی کانال رادیو شبانه برای شنیدن ادامه این رمان همراه باشید. از من و کانال خودتون حمایت کنید. این کانال رو و ویدیو رو به دوستان خودتون هم پیشنهاد بدید. فصل 16 گلاب. پتیتما گفت باز هم شر یک چشم بد از سرمان گذشت. صدای مهیبش را شنیدید؟ جیرینگ! اوه، پژواکش قلبم را لرزاند. چشم بد یک آدم حسود و بدذات بود. خدا همه ما را حفظ کند. روز یک شنبه سر میز صبحانه بود و سماور داشت در گوشه اتاق قلقل می کرد. همان وقتی که سلطان پنجم زیر میز به انتظار تکه بعدی پنیر گوسفندی نشسته بود و کاندیدای مردود برنامه کارآموز هفته گذشته داشت توضیح میداد که کجای کار غلط پیش رفته و چرا نباید او را از برنامه کنار می‌گذاشتند، استکان چای در دست آسیا شکست. آنقدر غیر منتظره که او واقعاً شوکه شد. تنها چیزی که می‌دانست این بود که مثل همیشه استکان را تا نیمه با چای دم کشیده و بعد با آب داغ پر کرده بود و وقتی می‌خواست اولین جرعه را بنوشد جیرینگی کرد و استکان به شکل زیگزاگ از بالا تا پایین ترک خورد. درست مثل شکاف وحشتناکی که بعد از زلزله در زمین به وجود می‌آید. چای نفوذ کرد به رومیزی دستباف و لکه‌ای به رنگ قهوه‌ای تیره به جا گذاشت. خاله فریده نگاهی مشکوک به آسیا کرد و گفت کسی تو را چشم زده؟ آسیا خنده تلخی کرد. مرا چشم بزنند؟ قول می دهم کسی در این شهر به زیبایی من حسودیش نشود. خاله فریده گفت امروز در روزنامه گزارشی درباره یک دختر 18 ساله خواندم که با زانو زمین خورد و مرد. منظورم این است که می توانست چشم بد باشد. و می شد ترس را در چشمانش دید. آسیا گفت خیلی ممنونم برای حمایت معنوی. ولی وقتی دید که چه چیزی نفس خاله دیوانه را بند آورده، لبخندش به اخم بدل شد. نمکدان و فلفلدانی به شکل آدم برفی. همین دیروز آسیا به این امید که یک مدتی گم و گور شوند آنها را در کمد مخفی کرده بود و حالا هر دو دوباره روی میز بودند. این دو شیء سرامیکی که هم چرند و هم متاسفانه بسیار با دوام بودند آنقدر به هم شباهت داشتند که آدم به زحمت فرقی میان فلفل پاش و نمک پاش میدید. ای کاش حال پتیتما بهتر بود و برایت سرب داغ میریخت. این را خاله بانو با چنان چهره درهمی گفت که آسیا تا به حال ندیده بود. با این که وقتی بحث قوای ماوراءالطبیعه و جن و پری میشد، خاله بانو با تجربه ترین فرد در خانواده بود، اما حق ریختن سرب داغ را نداشت. شرط لازم کارآموزی بود که تا به حال از او دریغ شده بود. حدود 10 سال پیش که هنوز بیماری پتیتما در مراحل اولیه بود و او تصمیم گرفت که اسرار سربریزی را به زنی از خانواده بیاموزد، جانشینی که همه فکر می‌کردند یعنی خاله بانو را انتخاب نکرد و به جایش رفت سراغ خاله زلیحا، بزرگترین مرتد همه زمانها. انتخابی که همان وقت
موجب اعتراضات زیادی در خانواده شد. شوخی میکنی؟ این واکنش خاله زلیحا بعد از شنیدن تصمیم پیرزن بود. من که نمیتوانم سرب بریزم. اعتقادی ندارم. من مرتدم. کافرم. من که معنی این حرفها را نمیدانم. اما به تو بگویم که فایده‌ای ندارد. پتیت ما ادامه داد. تو قابلیتش را داری. یاد بگیر زلیحا. خاله زلیحا پرسید چرا آخه من؟ و سعی کرد که در مورد این امکان فکر کند. چرا خواهر بزرگم را انتخاب نمی کنی؟ او با کمال میل اسرار این کار را خواهد آموخت. من آخرین کسی هستم که تو می توانی جادو و جنبل یادش بدهی. پتیت ما که کمی دلخور شده بود پاسخ داد. این کار ربطی به جادو و جنبل ندارد. قرآن قدغن کرده. تو مناسب این کاری. تو قاطعیت، شخصیت و خشم را با هم داری. خاله زلیحا گفت خشم؟ برای چه به خشم نیاز است؟ اگر کارمان بمباران کردن آدم‌های غیر قابل تحمل با کلمات زشت و ناپسند بود، من بهترین کاندیدا به حساب می آمدم. اما شک دارم وقتی صحبت از کمک به دیگران باشد به درد بخورم. پتیت ما جواب داد. تو حق نداری که خوبی‌های خودت را دست کم بگیری. بعد از آن خاله زلیحا به نکته‌ای اشاره کرد تا این بحث برای همیشه بسته شود. من شخص مناسبی نیستم. من شاید یک مرتد پریشان احوال باشم. اما تا آخر سر حرفم میمانم. برو دهانت را با صابون بشور. ننه کلثوم که تصادفاً گفتگویشان را شنیده بود نگاه تلخی به او انداخت. اما خاله زلیحا از آن وقت دیگر وارد این بحث نشد. نیمی از خانواده به شدت پشت کمالیست ها ایستاده بودند. نصف دیگر مسلمان معتقد بودند. دو گروهی که مرتب با هم تضاد داشتند، اما با این همه به نحوی زیر یک سقف زندگی می کردند. در این میانه ماوراءالطبیعه در زندگیشان حالا مربوط به هر دسته‌ای که می شدند چیزی کاملا طبیعی بود. مثل نیازهای روزمره چون آب و نان. با توجه به چنین پیش زمینه‌ای خاله زلیحا تصمیم گرفت فاصله اش را با هر دو گروه به یک اندازه حفظ کند. به همین دلیل در تمام این سالها پتیت ما تنها سرب ریز خانواده کازانچی باقی ماند. اما تازگی‌ها این احساس را داشت که دیگر باید دست بردارد. چون یک روز خود را با یک تابه داغ پر از سرب دید که نمی‌دانست باید با آن چه کند. چرا این را دست من دادید؟ معلوم بود که دست پاچه است. کسی تابه را خیلی آرام از دستش گرفت و دیگر جرأت نکردند این کار را به او بسپارند. اما حالا که دوباره وارد این بحث شده بودند، همه به سمت پیرزن برگشتند تا ببینند حرفشان را دنبال کرده است یا نه. پتیت ما حالا که همه توجهات سر میز صبحانه روی او بود، سر بلند کرد و با کنجکاوی به خانواده چشم دوخت و در همان حال با سر و صدا تکه آخر سوجوکش را جوید. لقمه را قورت داد، سرفه کرد و وقتی تازه از دنیای خودش فارغ شد، با ذهنی روشن همه خانواده را متعجب ساخت. آسیا، عزیز دلم، من برایت سرب میریزم تا چشم حسود بترکد. آسیا با لبخند گفت مرسی پتیت ما. وقتی آسیا بچه بود، پتیت ما مرتب برایش سرب میریخت تا چشم بد از او دور شود. به نظر می رسید آسیا که بچه لاغر و ضعیفی بود، احتیاج به کمی حمایت داشته باشد. معلوم نبود به چه دلیل مرتب پایش پیچ می خورد و با صورت زمین می خورد و هر بار هم لب پایینش را زخمی می کرد. همه هم به جای مقصر دانستن قدم‌های لرزان کودک، چشم بد را مسئول می دانستند و او را به پتیت ما می سپردند. اوایل آسیا از این مراسم خوشش می آمد. با مزه و هیجان انگیز بود و چون در مرکز توجه قرار داشت راضی بود. آسیا به خاطر داشت که آن موقع می توانست از هر نمایش جادو جنبلی لذت ببرد.
آنقدر بچه بود که اگر نه به جادو اما به قدرت خانواده در مقابله با سرنوشت باور داشته باشد. او از همه بخش‌های این مراسم لذت می‌برد. 4 زانو روی بهترین فرش خانه بنشیند، لحافی را روی سرش نگه دارند، احساس کند که یک پرده خاص از او محافظت می‌کند، مخفیگاهی امن و دعاهایی که از هر سو روان بودند. وقتی که پتیت ما سرب داغ را در آب می‌ریخت و از زیر لب می‌خواند: چشم بعد از دخترم دور، چشم بعد دور، چشم بعد کور. جلزولیزی که شبیه فریاد بود برمیخاست. سرب به سرعت به شکل‌های مختلفی در می آمد و سفت می شد. اگر چشم بعد در همان نزدیکی ها بود، همیشه توده سرب به شکل سوراخی مثل چشم در می آمد. آسیا یادش نمی آمد که حتی یک بار هم چشم را پیدا نکرده باشند. با اینکه با فال قهوه خاله بانو و سربریزی پتیت ما بزرگ شده بود، اما در تحلیل نهایی ارتداد و کفر را از مادر به ارث برده بود. او به این نتیجه رسیده بود که همه‌اش به تفسیر آدم مربوط می شود. اگر حتی به اسب بنفش تکشاخ هم اعتقاد داشته باشی، چیزی نمی گذرد که همه جا آن را ببینی. همانطور که واقعیت مادی و پیشگویی به هم مرتبطند، حالا چه فال قهوه، چه سربریزی، و البته شکل و چگونگی عمل هم همینطور بود، مثل ارتباط کبیر و مهتاب کبیر. هرچند یکی به دیگری به عنوان پس زمینه نیاز دارد، هر کدام هم به تنهایی وجود دارند. مهتاب کبیر بدون کبیر هم هست. به همین ترتیب هم نمی شود آنچه را که چشم انسانی در یک تکه سرب می بیند فقط به یک فرم و شکل تقلیل داد. اگر به مدت طولانی و با دقت به آن نگاه کنیم، حتی می شود اسب تکشاخ بنفش هم در آن دید. با تمام بی‌اعتقادی نهادینه شده در آسیا، حالا که پتیت ما تصمیم به اجرای این مراسم گرفته بود، نمیخواست مخالفت کند. علاقه‌اش به پتیت ما آنقدر بود که نمیتوانست پیشنهاد او را رد کند. شانه بالا انداخت و با اطمینان از این که بعد از صبحانه همه را از یاد میبرد گفت: باشد، بعد از صبحانه مثل آن قدیم‌ها برایم سرب بریز. درست در همین لحظه در حمام طبقه پایین باز شد و آرمانوش که به نظر خسته و کلافه می آمد به آنها پیوست. در چشمهای خوشگلش می شد غم و اندوه را دید. این آرمانوش دیگری بود که تقریباً برای دنیای دوروبر دست نیافتنی و مسن‌تر به نظر می رسید. خاله زلیحا بعد از سکوتی کوتاه گفت: برای مادر بزرگت خیلی متاسف شدیم. اینجا همه‌مان از ته دل با تو همدردیم. آرمانوش که سعی می کرد چشمش به چشم کسی نیفتد گفت: ممنون. یک صندلی خالی را جلو کشید و روی آن میان خاله بانو و آسیا نشست. آسیا برایش چای ریخت و خاله بانو با پنیر، تخم مرغ و مربای خانگی از او پذیرایی کرد. سیمیت 8 را هم به او داد. آنها هنوز هم به آن رسم قدیمی که صبح یک شنبه 8 سیمیت از فروشنده دورگرد بخرند وفادار بودند. اما آرمانوش فقط نگاهی بی تفاوت به سفره انداخت. با حواس پرتی چند دقیقه استکانش را به هم زد. بعد به سمت خاله زلیحا برگشت و پرسید: می توانم وقتی دنبال مادرم می روی با تو به فرودگاه بیایم؟ معلوم است، با هم می رویم. خاله زلیحا اول پاسخ داد و بعد برای دیگران ترجمه کرد. ننه کلثوم پرید وسط حرف: من هم می آیم. خاله زلیحا گفت: باشد مامان، با هم می رویم. آسیا هم گفت: من هم می آیم. خاله زلیحا خیلی محکم گفت: نه دختر خانم، تو اینجا میمانی تا برایت سرب بریزند. آسیا به او خیره ماند. انگار بخواهد بگوید: منظورت چیست؟ چرا او کنار گذاشته شد؟ اگر در این خانه فقط کورسویی از دموکراسی و آزادی بیان وجود داشت،
مربوط به دیگران بود و ربطی به او نداشت. همین که پای او به میان می آمد، در خانه حکومت دیکتاتوری به پا می شد. با نگاهی در مرز ناامیدی آسیا آهی از دل کشید و بدون آنکه بداند چرا و بر اساس میلی ناگهانی برای تند کردن غذایش فلفل پاش سرامیک را برداشت. وقتی که آدم برفی زشت را دوباره سر جایش می‌گذاشت، خطی از تردید برای لحظه ای از چهرهش گذشت. روی آخرین لقمه تخم مرغش تا می‌توانست نمک پاشیده بود. تا آخر صبحانه آسیا از دیگران فاصله گرفت و در خود فرو رفت. بعد از مدتی خاله بانو در حالی که از پهلو نگاهش می‌کرد با لحنی پر از همدردی پرسید: چرا ما، یعنی من و تو، با هم نرویم خرید؟ می‌توانیم بعد از صبحانه با هم برویم و 1-2 ساعت دیگر برگردیم. حتما خوش می‌گذرد. خاله بانو وسط جمله سرش را کج کرد. به یک شرط، باید با من به آشپزخانه بیایی و در تقسیم عاشوره کمک کنی. آسیا با بی‌تفاوتی سر تکان داد. فرقی هم مگر می کند؟ و فکر کرد فرق هم می کند؟ آشپزخانه بوی یک رستوران شلوغ در ظهر یک شنبه را میداد. از همه بیشتر بوی تند دارچین به مشام می رسید. آسیا ملاقه را برداشت و شروع کرد به ریختن عاشوره در پیاله‌های کوچک شیشه‌ای. در هر کدام تقریباً نصف ملاقه. از خود می‌پرسید که چرا خاله زلیحا نخواست او را با خود به فرودگاه ببرد. جا که به اندازه کافی بود. به این فکر افتاد که شاید خاله زلیحا می‌خواست او را از مهمانان دور نگه دارد. به یاد آورد که زیاد از خبر بازگشت مصطفی بعد از 20 سال هیجان زده نشده بود. می‌توانم کمک کنم؟ وقتی آسیا سر برگرداند، دید که آرمانوش نگاهش می‌کند. معلوم است، چرا که نه؟ ممنونم. آسیا کاسه بادام را به دستش داد. روی هر کدام 1 کم بریز. مدتی در کنار هم کار کردند و در این مدت فقط چند جمله کوتاه و غم‌انگیز راجع به مادر بزرگ شوشان رد و بدل شد. من به استانبول آمدم چون فکر می کردم اگر تنها به این شهر بیایم می توانم میراث خانوادگیم را بهتر درک کنم و ببینم در زندگی کجا ایستادم. فکر می کنم می خواستم ترک ها را بشناسم تا بفهمم ارمنی بودن چه معنایی دارد. تمام سفر یک تلاش برای درک گذشته مادر بزرگم بود. می خواستم برایش بگویم که چطور دنبال خانه اش رفتیم. حالا مرده. آرمانوش شروع کرد به اشک ریختن. حتی نشد 1 بار دیگر هم ببینمش. آسیا آرمانوش را در آغوش گرفت. ناشیانه، عادت نداشت که عشق و همدردی نشان بدهد. گفت: پیش از این که استانبول را ترک کنی، می توانیم 1 بار دیگر به دنبال رد پاهای دیگری از گذشته‌اش بگردیم. برویم همانجا و از دیگران بپرسیم. شاید ردی پیدا کردیم. آرمانوش سر تکان داد. خیلی ممنون، اما گمان کنم وقتی مادرم بیاید نتوانیم تنهایی جایی برویم. او به شدت مضطرب و نگران است. وقتی صدای قدم‌هایی را پشت سرشان شنیدند، سکوت کردند. خاله بانو آمده بود به آنها سر بزند. مدتی همانطور که داشتند روی دسر را تزیین می‌کردند، نگاهشان کرد و با لبخند پرسید: آرمانوش، داستان عاشوره را می‌دانی؟ البته بیش از آن که یک سوال باشد، مقدمه یک داستان بود. همانطور که 2 دختر با هم مشغول اناردان کردن و ریختن و دارچین و خلال بادام را روی کاسه ها بودند، خاله بانو قصه‌اش را این گونه شروع کرد. یکی بود، یکی نبود. در کشوری همین نزدیکی ها مردم روزگاری نچندان خوش و رسم و رسومی بسیار زشت داشتند. وقتی که خدا مدتی فساد و تباهی آنان را دید، پیامبری فرستاد، نوح، تا مردم را از بیراهه به راه بیاورد.
اما تا نوح دهان باز می‌کرد که مردم را با واقعیت آشنا کند، همه سر برمی‌گرداندند و به او ناسزا می‌گفتند. می‌گفتند دیوانه و مجنون است. آسیا با نگاهی شوخ به سمت خاله برگشت. می‌دانست که چطور لجش را در بیاورد. اما آنچه بیشتر نوح را خشمگین ساخت خیانت همسرش بود. مگه نه خاله جان؟ زنش هم با دیگران همدست نشد؟ بله همین کار را کرد. مار خوشخط و خال. خاله بانو حالا میان دست نبردن در داستانهای مذهبی و میل خودش برای اضافه کردن چند نکته گیر کرده بود. بله، داشتم میگفتم 800 سال نوح تلاش کرد که زن و مردمانش را به راه راست دعوت کند. از من نپرس که چرا اینقدر طول کشید، چون زمان یک قطره در اقیانوس است و کسی نمیتواند 2 قطره را اندازه بگیرد تا بفهمد کدامشان بزرگتر است. در هر صورت نوح 800 سال تلاش کرد تا مردم را از معصیت نجات دهد. یک روز خدا جبرئیل را بر او ظاهر کرد. ملک مقرب خدا در گوشش خواند: یک کشتی بساز و از هر جنس جفتی. همانطور که آسیا داشت ترجمه می کرد، با اینکه نیازی به ترجمه نبود، صدایش کم کم پایین آمد. این همان قسمت داستان بود که او دوست نداشت. در کشتی نوح مردم با همه اعتقاداتی بودند. خاله بانو به حرفش ادامه داد: داوود بود، موسی بود، سلیمان، مسیح و محمد. همه آماده و به انتظار بودند. به زودی طوفان شروع شد. خدا فرمان داد: ای آسمان، الان زمانش فرا رسیده. بگذار ابرها ببارند. کنار نکش. بگذار آب همه جا را بگیرد. خشمت را نشان بده. و به زمین هم فرمان داد: ای زمین، آب را به خود راه نده. راه را بر آن ببند. آب به سرعت بالا آمد و فقط اهالی کشتی جان به در بردند. حالا صدای مترجم بالا رفت، چون بخش مورد علاقه آسیا بود. او با علاقه مجسم می کرد که چطور سیل روستاها و تمدن را درست مثل خاطرات ناخوشایند گذشته با خود می برد. روزها در میان آب بادبان افراشتند. به زودی آذوقه کم آمد. دیگر کسی حتی یک وعده غذای درست و حسابی نداشت. نوح فرمان داد: هر کس هر چه دارد بیاورد. همه همین کار را کردند. مردم و جانوران، پرندگان و حشرات. هر کس هر چه داشت آورد. با این مواد در یک دیگ بزرگ آشوره پختند. خاله بانو با لبخند فاتحانه‌ای به دیگ نگاه کرد. انگار نوح باشد. بله، این قصه دسر ماست. طبق نظر خاله بانو همه اتفاقات مهم دنیا با آشوره مربوط می شد. در همین روز خدا آدم را بخشید. یونس از دهان ماهی نجات پیدا کرد. شمس و مولانا همدیگر را یافتند. مسیح به آسمان رفت و 10 فرمان به موسی نازل شد. از آرمانوش بپرس که برای ارمنی‌ها کدام تاریخ از همه مهمتر است. به این امید پرسید که آن را هم یک طوری به آنچه می‌خواست پیوند بزند. همین که پرسش ترجمه شد، آرمانوش پاسخ داد: نسل کشی. آسیا به خاله لبخندی زد و زحمت ترجمه را به خود نداد. گمان کنم به کار تو نیاید. در همین لحظه خاله زلیحا مجهز به کیف دستی وارد شد. همه مسافران به مقصد فرودگاه لطفاً سوار شوند. من هم با شما می آیم. آسیا ملاقه را گذاشت روی میز. خاله زلیحا با قیافه بی‌تفاوتی گفت: ما که در این مورد حرف زدیم. شبیه خودش نبود. طنینی بم و ترسناک در صدایش بود. انگار کسی دیگر از زبان او حرف می‌زد. غریبه اضافه کرد: تو در خانه میمانی دختر خانم. چیزی که آسیا را بیش از همه نگران می‌کرد این بود که نمی‌توانست از چهره خاله زلیحا چیزی بفهمد.
حتما باید گناهی از او سر زده که مادر این چنین عصبانی است. اما نمیدانست چه کرده. البته غیر از این واقعیت که به دنیا آمده و هست. آسیا وقتی خاله زلیحا و آرمانوش آنجا را ترک کردند گفت: این بار دیگر چه خطایی از من سر زده؟ و با ناامیدی دستش را بالا برد. خاله بانو زیر لب گفت: هیچ عزیزم، او تو را خیلی دوست دارد. تو پیش من و جنها میمانی. ما با هم عاشوره را تزیین میکنیم و بعد هم میرویم خرید. اما آسیا حال خرید کردن نداشت. آهی کشید و مشتی انار برداشت و روی کاسه هایی که هنوز تزیین نشده بودند ریخت. چنان دانه ها را مرتب و منظم گذاشت انگار برای بچه بدبخت قصه ها رد پایی میگذارد تا خانه را دوباره پیدا کند. به نظرش آمد که دانه های انار در زندگی پیشین دانه های یاقوت گرانبهایی بودند. به سمت بزرگترین خاله برگشت. خاله جان، چه بر سر آن گل سینه طلایی که یک وقت داشتی آمده؟ آن گل سینه انار کجاست؟ رنگ خاله بانو پرید. شازده زهرمار در گوشش خواند: چه وقت به یاد می آوریم آن چیزهایی را که به یاد می آوریم. طوفان نوح هر قدر هم که وحشتناک، با افتادن بی صدای چند قطره آغاز شد. چند قطره پراکنده که خبر از فاجعه می دادند. قاصدانی که هیچ کس توجهی به آنان نکرد. ابرهای تیره و تار بر روی هم انباشته شدند. چنان تیره و چنان سنگین که انگار سرب مذاب لبریز از چشم شور باشند. هر سوراخی در ابر یک نگاه خیره آسمانی بود که برای گناهان زمینی اشک می‌ریخت. اما روزی که به خاله زلیحا تجاوز شد بارانی نبود. در حقیقت حتی یک تکه ابر هم در آسمان آبی و درخشان پیدا نمی‌شد. آسمان آن روز لعنتی را سالها در خاطر داشت. نه به خاطر اینکه نگاهش را به آنجا دوخته بود تا دعا کند یا از خدا کمک بخواهد، بلکه در میانه کشمکش سرش به تیزی لبه تخت خورده بود و او که دیگر قدرت تکان خوردن زیر بار سنگینی تن مرد را نداشت، بی اختیار به آسمان نگاه کرد تا در آنجا بالون بزرگ تبلیغاتی را که به آرامی در حرکت بود ببیند. بالونی به رنگ نارنجی و سیاه که شابلونی عظیم را با آرم کودک با خود به پرواز درآورده بود. زلیحا از تصور دوربین عکاسی عظیمی که میتواند از همه چیز در این لحظه روی زمین عکس بگیرد به خود لرزید. یک دوربین پولاروید که دارد از صحنه تجاوز در یک اتاق از خانه‌ای در استانبول عکس فوری میگیرد. او از ظهر در اتاقش تنها بود و داشت از این تنهایی که در خانهشان پدیده نادری بود لذت می‌برد. تا وقتی پدر زنده بود کسی جرأت بستن در اتاقش را نداشت. هر چیز خصوصی به نظر مشکوک می آمد. همه چیز باید علنی و جلوی دید می بود. تنها جایی که می شد درش را قفل کرد دستشویی بود و آن هم اگر مدتش زیاد می شد حتما کسی به در می کوفت. فقط بعد از مرگ پدر زلیحا اجازه پیدا کرد به اتاقش برود و در را قفل کند. نه مادر و نه خواهران نیاز او را به خلوت کردن با خود درک نمی کردند. زلیحا گاه و بیگاه آرزو می کرد که برای خود خانه‌ای داشته باشد و از اینجا برود. صبح زود زنان خانواده کازانچی رفتند سر خاک لونت کازانچی. اما زلیحا عذر و بهانه‌ای تراشید. نمیخواست با کل خانواده به گورستان برود. او ترجیح میداد تنها برود. روی خاک بنشیند و از پدر سوالاتی را بپرسد که در زمان حیاتش پاسخی به آنها نداده بود. زلیحا میخواست بداند که چرا با کسی که از گوشت و پوست خودش بود اینقدر خشن و نامهربان برخورد میکرد. میخواست بپرسد که آیا کوچکترین تصوری از این که هنوز روحش دست از سر او بر نداشته دارد؟ تا امروز هم گاهی زلیحا ناخودآگاه صدایش را پایین می آورد
که برای پدر مزاحمتی ایجاد نکند. لونت کازانچی از سر و صدا و به خصوص جیغ و داد بچه ها خوشش نمی آمد. از دوران بچگی فقط باید پچ‌پچ می کردند. بچه خانواده کازانچی بودن در مرحله اول یعنی فهمیدن مفهوم پدر، اما نه در شکل بابا، بلکه پدر، خودداری مسئولانه و تحمل شکنجه آور درد. قوانین پدر باید در همه لحظات زندگی در نظر گرفته می شد. اگر یکی از بچه ها در اتاقی کنار اتاق پدر زمین می خورد و صدمه می دید، باید فریاد درد را در خود نگه می داشت. دست را روی محل زخم می فشرد و پاورچین به آشپزخانه یا باغچه می رفت و وقتی مطمئن می شد که به اندازه کافی از تیررس پدر دور شده، آن وقت فریاد می کشید. البته به امید وسوسه انگیزی که اگر رفتارشان درست باشد پدر عصبانی نخواهد شد. امیدی که هیچ وقت تبدیل به واقعیت نشد. هر روز وقتی پدر از کار برمیگشت، بچه‌ها پیش از شام در انتظار بازخواست پدر دور میز جمع می شدند. او هیچ وقت از آنان نمی پرسید که روزشان چطور بوده، بلکه انگار گردان کوچکی روبروی خود داشته باشد. کوتاه مدت یا طولانی به چهرهشان خیره می شد. بانو، خواهر بزرگ، همیشه بیش از خود نگران دیگر بچه‌ها بود. جوریه لبش را می گزید تا به گریه نیفتد. فریده با نگرانی چشم می گرداند. مصطفی تنها پسر که امیدوار بود از دست این بیچاره ها خلاص شود و هنوز هم خود را محبوب پدر می دید و کوچکترین فرد خانواده، زلیحا، که ردی از تلخی و سرخوردگی با خود داشت. همه به انتظار می ایستادند تا پدر سوپش را تمام کند و کم کم به 1، 2 یا 3 نفرشان اجازه نشستن بدهد و یا اگر بچه ها شانس می آوردند به همهشان با هم دیگر. توبیخ‌های پشت سر هم و یا حتی کتک‌های همیشگی زلیحا را کمتر از این بازپرسی شبانه آزار می داد. از اینکه جلوی میز بایستد و منتظر باشد از سر تا پا براندازش کنند، انگار هر خطایی که در طی روز کرده با جوهری نامرئی که فقط پدر از عهده خواندنش برمی آید بر پیشانیش نقش بسته است. هر بار که لونت کازانچی خطایی را بر پیشانی یکی از بچه ها می خواند، می پرسید: چرا هرگز نمی توانی کاری را درست انجام بدهی؟ و بعد همه بچه ها را تنبیه می کرد. ارتباط این لونت کازانچی با آنچه که به محض خروج از خانه به آن تبدیل می شد تقریباً غیر ممکن بود. هر کسی که با او در خارج از عمارت برخورد داشت فکر می کرد نمونه اعتبار، توجه به دیگران، کمک به هم نوع و عدالت است. از آن جنس مردها که همه دوستان صمیمی دخترانش آرزوی چنین شوهری را در سر می پروراندند. در خانه اما مهربانی و محبتش ته می کشید. همانطور که کفشش را در خانه از پا در می آورد و دمپایی به پا می کرد، از جلد یک بوروکرات مهربان و مرد عالی در می آمد و در قالب پدری دیکتاتور فرو می رفت. پتیت ما یک بار گفته بود که دلیل سختگیری او نسبت به بچه ها از آنجا می آید که جدایی از مادرش باعث رنج و ناراحتی فراوانش شده است. گاهی زلیحا فکر می کرد که مرگ پدر مثل باقی مردهای خانواده یک اتفاق خوب بوده است. مرد دیکتاتوری مثل لونت کازانچی اگر در سالخوردگی، بیماری و ضعف محتاج بچه ها می شد، خیلی زجر می کشید. زلیحا می دانست که اگر سر خاک پدر برود با او سخن خواهد گفت و بعد مثل یک استکان چینی که زیر فشار چشمی شور می شکند شاید بزند زیر گریه. اما تصور این که جلوی چشم دیگران اشک بریزد او را به وحشت می انداخت. همین تازگی ها با خودش قرار گذاشته بود که هیچ وقت تبدیل به یکی از این زنانی که اشکشان دم مشکشان است نشود و اگر گریه لازم داشت حتما در خلوت خود باشد. به همین دلیل زلیحا تصمیم گرفت در آن روز آفتابی 20 سال پیش در خانه تنها بماند. بیشتر روز را در تخت کتاب خواند.
مجلات را ورق زد و خیال بافی کرد. در کنار تخت یک دستگاه ریش تراش بود که او با آن پایش را می تراشید و یک لوسیون با عطر گلاب که بعد از اصلاح استفاده کرد تا پوستش ملتهب نشود. اگر مادر او را می دید حتما عصبانی می شد. او عقیده داشت که زنان باید موهای زاید خود را با مومک از بین ببرند و هیچ وقت دست به تیغ نزنند. اصلاح فقط مربوط به مردان می شد. مومک انداختن آیینی زنانه بود. 2 بار در ماه زنان خانواده کازانچی در اتاق نشیمن جمع می شدند تا مومک بیندازند. اول یک تکه از مومک را روی اجاق آب می کردند تا بوی شیرین شکر آب شده در اتاق بپیچد. بعد روی فرش می نشستند و همانطور که با کمال جدیت با هم حرف می زدند و اطلاعات رد و بدل می کردند، آن مایع غلیظ را به پایشان می مالیدند و وقتی سفت می شد یک دفعه می کشیدند. بعضی وقتها هم به نزدیکترین حمام می رفتند و روی سکوی عظیم مرمری و زیر بخار آب به پاهایشان مومک می گذاشتند. زلیحا از حمام، این محل 100% زنانه، متنفر بود. همانطور که از این سنت زنانه نفرت داشت. او موهای پایش را با ماشین ریش تراشی می زد و خلاص. زلیحا پاهای آویزانش را تکان داد و به منظرهشان در آینه روبرو نگاه کرد. کمی دیگر لوسیون مالید و با دقت و تحسین بدنش را تماشا کرد. او از زیباییش باخبر بود و قصد پنهان کردنش را نداشت. مادر می گفت که زنان زیبا باید 2 برابر دیگران متواضع و در برابر مردان مراقب باشند. زلیحا می گذاشت به حساب چرندیات زنی که خودش هیچگاه زیبا نبوده است. زلیحا با آسودگی عرض اتاق را طی کرد و نواری داخل دستگاه ضبط گذاشت. نواری از خواننده محبوبش که دگرباش بود و صدایی آسمانی داشت. خواننده اول به عنوان یک مرد هنرپیشه فیلم‌های ملودرام شد که نقش قهرمان را بازی می‌کرد. اما بالاخره تن به عمل جراحی داد و تبدیل به زن شد. او همیشه لباسهایی که توجه جلب می‌کرد می‌پوشید و زیورالاتی به سر و دست می‌انداخت که زلیحا هم دوست داشت. البته اگر پول خریدش را می داشت. زلیحا عاشق این خواننده بود و همه نوارهایش را داشت. دیگر وقتش بود که خواننده نوار جدیدی به بازار عرضه کند. اما ارتش که با گذشت سالها از آخرین کودتا همه چیز را تحت کنترل داشت، به تازگی اجازه کار خواننده را لغو کرده بود. زلیحا نظریه خودش را داشت که چرا ژنرال‌ها از تصور یک خواننده دگرباش بر صحنه خوششان نمی آید. منظورش از دگرباش همون تغییر جنسیت داده است. وجود چنین آدمی برایشان تهدید کننده است. چشمکی به پاشای سوم زد که مثل بالشی سنگین از پشم سفید روی تخت خوابیده بود و از لای یک جفت چشم سبز باریک نگاه می کرد. صدای او چنان آسمانی و لباسهایش چنان جذاب هستند که ژنرال‌ها می‌ترسند اگر او بر صفحه تلویزیون ظاهر شود دیگر کسی به صدای تیز و یونیفرم سبز قورباغه‌ایشان توجهی نکند. می‌توانی تصورش را بکنی که چه چیزی بدتر از یک کودتای نظامی است؟ یک کودتای نظامی که کسی متوجهش نشود. در همین لحظه کسی به در کوفت. حالا دیگر با خودت حرف میزنی نفهم؟ مصطفی سرش را کرد توی اتاق. صدای این موسیقی وحشتناک را کم کن. اگر مصطفی این عادت را نداشت که وقتی حرف میزند سرش را به سمت راست خم کند، با چشمان خرمایی که در آن برق جوانی دیده میشد و موهای سیاهی که با ژل فراوان به عقب شانه کرده بود، می توانست پسر خوشتیپی باشد. این حرکت سر یک حرکت مکانیکی و ناجور که وقتی عصبی می شد یا در برابر غریبه ها قرار می گرفت شدیدتر هم می شد. معلوم نبود از چه موقع دچار این مسئله شده است.
گاهی اشتباهاً به حساب خجالت گذاشته میشد، اما زلیحا می‌دانست که از کمبود اعتماد به نفس است. روی آرنجش بلند شد و شانه بالا انداخت. من هر چه دلم بخواهد و هر طور دلم بخواهد گوش می‌کنم. بدون آنکه با خواهر به دعوا و مرافعه بپردازد یا برود و در را پشت سر خود ببندد، کاری که تا به حال بیش از 1000 بار کرده بود همانجا ایستاد، انگار فکری حواسش را پرت کرده باشد. چرا دامنای به این کوتاهی می‌پوشی؟ سؤال چنان غیر منتظره بود که زلیحا یک لحظه ساکت ماند و تازه دید که انگار پرده‌ای جلوی چشمان برادر کشیده شده. در این فاصله فکر کرد چه جانوری شده؟ آخرین کلمه را بلندتر گفت. جانور! مصطفی طوری برخورد کرد که انگار نشنیده. چشمهایش را دور اتاق گرداند. این ریش تراش من است؟ زلیحا پذیرفت. آره، همین الان میخواستم برگردانم سر جایش. با ریش تراش من چه کار میکردی؟ با کمی تردید پاسخ داد. به تو ربطی ندارد. چین روی پیشانیش عمیق‌تر شد. به من ربطی ندارد؟ به اتاق من سرک میکشی، ریش تراشم را بی اجازه بر میداری، پایت را با آن میتراشی تا به مردان محله نشان بدهی و بعد مدعی میشوی که به من هیچ ربطی ندارد؟ اشتباه میکنی، خیلی هم اشتباه میکنی دختر خانم. به من خیلی هم زیاد مربوط میشود که تو رفتار درستی داری یا نه. چشمان زلیحا برای یک لحظه برق زد. چرا گورت را گم نمی کنی و سرت را جای دیگری گرم نمی کنی؟ با خودت ور برو. مصطفی سرخ شد و نگاه خشمگین به خواهرش انداخت. تازگی معلوم شده بود که او در رابطه با دخترها مشکل دارد. با اینکه در میان زنانی از همه گروه‌های سنی بزرگ شده بود و عادت داشت در مرکز توجه باشد، تجربهش در رابطه با جنس مخالف خیلی کمتر از همسنهایش بود. حالا دیگر 20 سال داشت و احساس می‌کرد که در مرز خطرناک نوجوانی و مرد شدن گیر کرده است. نه می‌توانست برگردد و نه حتی یک قدم به جلو بردارد. هرچه در مورد این مرز می‌دانست، اعصابش را بیشتر خراب می‌کرد. از شرایط موجود راضی نبود. از امیال جنسی بدش می‌آمد و در همان حال به شدت مسحورش بود. در گذشته برعکس دیگر پسران جوان که مرتب در حال خودارضایی بودند، موفق شده بود که جلوی خودش را بگیرد. در سالهای مابین 13 تا 19 سالگی موفق شد آن چیز را به قول خودش سرکوب کند. اما سال پیش وقتی در امتحان کنکور رد شد، سالهای شکنجه دادن به جسم و نفرت از خود واکنشی برعکس در او به وجود آورد تا آن چیز و آن خودارضایی با شدت بیشتری عمل کند. او همه جا دچارش شد، در هر ساعت روز، در حمام، در زیر زمین، در توالت، زیر پتو، در اتاق نشیمن و گاهی وقتی که در خانه تنها بود، خود را به اتاق خواب خواهر کوچکش میرساند و روی تخت، روی صندلی، پشت میز کارش. مثل یک پادشاه بوالهوس، آن چیز اطاعت مطلق می‌خواست. مصطفی اما هیچ وقت دست راستش را به کار نمی گرفت. دست راست را برای کارهای پاکیزه نگه می داشت. پاک و مباح. دست راست همان بود که با آن قرآن را لمس می کرد. تسبیح به دست می گرفت و درهای بسته را می گشود. همان دستی که با آن دست آدمهای سال خورده را می گرفت و برای بوسه به لب نزدیک می کرد. همان قدر که دست راست متبرک بود، دست چپ به کارهای کثیف اختصاص داشت. فقط با دست چپ میشد جلق زد. یک بار در عالم رویا جلوی پدر این کار را کرد. چهرهش کاملا بی‌تفاوت بود و از سر جایش پشت میز غذا او را زیر نظر داشت. آخرین باری که پدر با چنین نگاهی به او خیره شده بود، روز ختن سورانش در 8 سالگی بود.
آن پسر بیچاره ای را که روی تخت بزرگی با ملافه ساتن خوابیده و در انتظار ختن شدن است به خاطر داشت. دور و برش پر از هدیه بود. خویشاوندان و افراد خانواده جمع شده بودند. بعضی با هم حرف می زدند و بعضی غذا می خوردند. بعضی می رقصیدند در حالی که عده‌ای هم با جد و جهد سر به سرش می گذاشتند. 70 نفر جمع شده بودند تا عبور او از مرحله کودکی و پا گذاشتن به مردانگی را جشن بگیرند. در آن روز درست بعد از ختن شدن و درست بعد از آن که فریاد وحشتناکی کشید، پدر آمد کنار تخت. گونه‌اش را بوسید و در گوشش گفت: تا به حال دیده‌ای که من گریه کنم؟ مصطفی سر جنباند. کسی تا به حال گریه پدر را ندیده بود. دیده‌ای که مادرت گریه کند پسرم؟ مصطفی سرش را به تایید تکان داد. مادر مرتب در حال اشک ریختن بود. خب. لوین کازانچی لبخند دوستانه‌ای به پسرش زد. پس چون تو یک مردی، مثل یک مرد رفتار کن. مصطفی وقتی که جلق می‌زد جرأت نمی‌کرد که شلوارش را کاملاً پایین بکشد. نه از ترس اینکه مچش را بگیرند، بلکه چون روح پدر مرتب این جمله را در گوشش می‌خواند. احساس ناامنی داشت. در سال گذشته امیال جنسی یک بار اختیار را به دست گرفتند. نه فقط برخلاف میل او، بلکه علیرغم نگاه تیز و جستجوگر پدر. انگار که دچار بیماری مصری شده باشد و او شک نداشت که این حتماً یک نوع بیماری است. خود ارضایی را شروع کرد. شب و روز. بس کن. نمیتوانست. بس کن. نمیتوانست. کابوس میدید که چطور والدینش مچش را میگیرند، به در میکوبیدند، در را میشکستند و او را در همان حال دستگیر میکردند. در میان فریاد و فغان مادر او را میبوسید و پشتش را نوازش میکرد، در حالی که پدر میخواباندش و تا میخورد کتکش میزد. مادر کبودی‌هایی را که پدر به جا گذاشته بود با یک قاشق آشوره میمالید، انگار مرهم باشد. هر بار عرق کرده منزجر و لرزان از جا میپرید و برای اینکه خود را آرام کند جلق میزد. زلیخا وقتی داشت مسخره‌اش میکرد از این چیزها خبر نداشت. مصطفی گفت: شرم و حیا سرت نمیشود. نمیدانی با یک بزرگتر چطور حرف بزنی. برایت مهم نیست که مردها در خیابان پشت سرت سوت میزنند. مثل فاحشه ها لباس میپوشی و بعد هم انتظار حرمت داری. زلیخا لبخند تمسخرآمیزی زد. خب که چه؟ شاید از فاحشه ها میترسی. مصطفی به او خیره شد. 1 ماه پیش خیابان بدنام استانبول را کشف کرد. او میتوانست به جاهای دیگری برود. مجبور نبود به سکسی اینقدر ارزان، اینقدر بد و اینقدر شرم‌آور تن بدهد. اما او مخصوصاً آنجا را انتخاب کرد. هرچه بدتر و خشن‌تر بهتر. ردیف خانه‌های خرابه، بوها، لکه‌ها و جوک‌های مستهجنی که مردان نه به خاطر بزلگویی بلکه به دلیل نیاز به خندیدن می‌گفتند. فاحشه‌ها در همه اتاق‌ها و در همه طبقات. فاحشه‌هایی که پول مشتری را می‌گرفتند و تمام اعتماد به نفسش را می‌ربودند. وقتی که از آنجا برگشت خود را ضعیف و آلوده دید. پرسید: جاسوسی مرا می‌کنی؟ چی؟ زلیخا زد زیر خنده. تازه متوجه شد بدون اینکه بخواهد چه کشفی کرده. چقدر احمقی! اگه به سراغ جنده ها بروی مسئله خودت است. به من ربطی ندارد. مصطفی که به شدت رنجیده بود یک بار هوس کرد که او را بزند. باید به او میفهماند که حق ندارد اینطور مسخره‌اش کند. زلیخا نگاه کوتاهی به او انداخت و سعی کرد فکرش را بخواند. لباس پوشیدن و شیوه زندگیم به تو هیچ ربطی ندارد.
پدر مرده و من نمیگذارم تو صاف و ساده بنشینی سر جایش. نکته عجیب این که به محض گفتن این حرف یادش آمد که امروز صبح باید لباس شیکش را از خشکشویی می گرفت. یادت باشد که فردا بگیری. مصطفی جواب داد: اگر پدر زنده بود تو اجازه نداشتی اینطور حرف بزنی. برق تلخی مهی را که تا چند لحظه پیش روی چشمش کشیده شده بود پس زد. اما فقط به این دلیل که او مرده نمی شود که این خانه قانون نداشته باشد. تو در برابر خانواده‌ات مسئولیت داری دختر خانم. اجازه نداری نام نیک و خوب خانواده را به گند بکشی. آخ، دهنتو ببند. هرچه را هم که به گند بکشم در مقابل آنچه تو تا الان خراب کردی هیچی به حساب نمی آید. مصطفی پریشان مکث کرد. دختر می دانست که او قمار می کند یا داشت بلوف می زد. او سر مسابقه ورزشی شرط بندی کرده و باخته بود. مرتب هم مبلغ را بالا و بالاتر برده بود. اگر پدرش زنده بود با وجود پیری باز هم کتکش می زد. کمربند مسی رنگ با قلاب‌های مسی. یعنی دلیلی منطقی وجود داشت که ضربات این کمربند بیش از دیگر کمربندها دردناک بود. یا فانتزی مصطفی روی این کمربند خاص متمرکز شده بود و به همین دلیل گمان می‌کرد که اگر تصادفاً سر و کارش با یک کمربند دیگر بیفتد ممنون و حتی راضی خواهد بود. اما اکنون پدر مرده بود و باید به همه یادآوری می‌شد که حالا چه کسی اینجا حرف آخر را می‌زند. مصطفی توضیح داد: حالا که پدر مرده من مسئولیت خانواده را به عهده دارم. زلیحا خندید. راست میگویی؟ میدانی مشکلت چیست؟ تو را لوس کردند. شنبول طلا، از اتاقم گورت را گم کن. انگار که یک کابوس وحشتناک باشد. زلیحا از گوشه چشم دید که دست او بلند شده تا سیلی بزند. از آنجا که باورش نمیشد او کتک زدن بلد باشد با بی‌تفاوتی به او خیره شد و فقط توانست سر برگرداند. این سیلی به او نخورد اما موجب خشم بیشتر مصطفی شد. در نوبت دوم گونه‌اش سوخت. به همین دلیل او هم با همان شدت پاسخ داد. در عرض 1 دقیقه روی تخت و در حال جدال به هم پیچیدند مثل بچه‌ها، ولی با این تفاوت که آن وقتها با هم نجنگیده بودند. پدر این جنگ و دعواها را تحمل نمی کرد. برای چند لحظه زلیحا خود را برنده بازی دید. آخر ضربه سختی زده بود. خودش که اینطور فکر می کرد. به عنوان زنی درشت و پرعضله عادت به ضعیف بودن نداشت. درست مثل یک قهرمان در رینگ دستهایش را برد بالای سر و گذاشت تا تماشاگران خیالی تشویقش کنند. سرشار از لذت پیروزی داد زد: در چنگ منی! درست همان لحظه ای بود که دستش را به پشت پیچاند و خود را روی دختر انداخت. این بار همه چیز متفاوت بود. همانطور که با یک دست سینه‌اش را به پایین می فشرد، با دست دیگر دامنش را بالا زد. اولین چیزی که زلیحا احساس کرد شرم و باز هم شرم بود. شرمی چنان شدید که جایی برای احساس دیگر نمی‌گذاشت. فوراً فلج شد. میخکوب شدنش از خجالت که نشان از نوع تربیتش داشت. خجالت از دیده شدن با لباس زیر همه چیز را تحت تاثیر قرار می‌داد. اما چند لحظه بعد موجی از وحشت آمد و خجالت و خفت را شست و برد. زلیحا سعی کرد با دست برادر را متوقف کند و با دست دیگر دامنش را پایین بکشد. اما او فوراً دوباره آن را بالا زد. با هم جنگیدند. زلیحا ضربه زد و ضربه‌ای محکم‌تر خورد. گازش گرفت و او به صورتش مشت زد. دختر شنید که یک نفر از ته دل فریاد می‌زند: تمامش کن! فریادی تیز و غیر انسانی مثل یک حیوان در کشتارگاه. او صدای خود را نشناخت. درست مثل آن که به قلمروی ناشناس قدم بگذارد. بدنش را هم وقتی او به آن نفوذ کرد نشناخت.
همینجا بود که زلیخا بالون تبلیغاتی کوداک را در آسمان بی ابر دید. چشمهایش را بست، مثل یک بچه که امیدوار است اگر چشمش را ببندد دیگران هم نمیتوانند او را ببینند. حالا فقط صداها را میشنید، فقط صدا و باز صدا. نفسهای برادر که تندتر میشد، فشار دستهایش روی سینه و گردن چنان شدید که زلیخا ترسید او را خفه کند. اما دیگر چیزی نمانده بود تا فشار کم، حلقه دست شل و تکانها تمام شود. وقتی که قفسه سینه‌اش بر سینه او قرار گرفت و خود را رویش انداخت، اصواتی دردناک از خود بیرون داد. زلیخا می توانست تپش دیوانه‌وار قلبش را بشنود. چیزی که نمی شنید صدای قلب خودش بود. احساس می کرد که زندگی از وجودش رخت بربسته. فقط وقتی چشم باز کرد که او بی‌حال در کنارش افتاد. مصطفی وقتی از جا برخاست به زحمت می توانست راه برود. تلو تلو خوران عرض اتاق را طی کرد و در حالی که قدرت نفس کشیدن نداشت به در تکیه داد. نفسی عمیق کشید و مخلوطی از بوی عرق و گلاب مشامش را پر کرد. پشت به خواهر لحظه ای ایستاد تا به خود مسلط شود و با عجله اتاق را ترک کند. هنوز به راهرو نرسیده بود که در خانه باز صدایی کرد و خانواده وارد شدند. او با عجله به حمام رفت و در را پشت سر خود بست و دوش را باز کرد. به جای اینکه برود زیرش، به زانو افتاد و بالا آورد. صدای بانو از اتاق جلویی بلند شد. هلو، کجا هستید؟ کسی خانه نیست؟ زلیخا از جا برخاست و سعی کرد لباسش را صاف کند. همه چیز آنقدر سریع پیش آمده بود که شاید می توانست به خود بقبولاند که اصلاً اتفاقی نیفتاده است. چهره‌ای که در آینه دید اما چیز دیگری می گفت. چشم چپش باد کرده بود و یک منحنی قرمز تیره زیرش دیده می شد. اولین چیزی که با دیدن این منظره احساس کرد عذاب وجدان بود. سالها با دیدن فیلم‌های اکشن بد هر وقت چشم کسی کبود میشد غر می‌زد. نمی‌توانست باور کند که یک ضربه می‌تواند چه بلایی سر چشم بیاورد. چهرهش چرا؟ ولی اتفاقی برای بدنش نیفتاده بود. خود را لمس کرد تا ببیند چیزی احساس می‌کند. چطور می‌شد که تماس انگشتش را احساس می‌کرد و دیگر هیچ؟ اگر زخمی یا غمگین بود، نباید بدنش خبردار میشد؟ نباید میفهمید؟ تقه‌ای به در خورد و بانو بدون آنکه منتظر جواب بماند سرش را داخل اتاق کرد. میخواست چیزی بگوید، اما دهانش بدون آنکه کلمه‌ای از آن درآید بسته شد. همانطور سر جایش میخکوب شده بود و به خواهر کوچکترش نگاه میکرد. با نگرانی پرسید: صورتت چه شده؟ زلیخا می دانست که فقط یک لحظه برای گفتن حقیقت وجود دارد و آن همین حال است. او یا باید فوراً در این مورد حرف می زد و یا برای همیشه در دل نگه می داشت. به آن بدی که به نظر می رسد نیست. در حالی که فرصت داشت از دست می رفت به آرامی ادامه داد: داشتم در خیابان قدم می زدم و مردی زنش را در حد مرگ کتک می زد. رفتم به زن کمک کنم و می بینی که چه بلایی سرم آمد. باور کرد. بانو باور کرد. زلیخا از این کارها می کرد. از آن اتفاقاتی که فقط برای او می افتاد. روزی که به زلیخا تجاوز شد 19 ساله بود. سنی که طبق قوانین ترکیه بالغ به حساب می آید. می توانست ازدواج کند، گواهینامه بگیرد و رأی بدهد. البته وقتی که ارتش دوباره اجازه انتخابات را صادر می کرد. به همان اندازه هم اگر لازم بود می توانست سقط جنین کند. زلیخا بارها یک خواب را دید. دید که زیر بارانی از سنگ در خیابان راه می رود. همانطور که سنگ ها از بالا می افتادند، زیر پایش گودالی دهان می گشود و مرتب عمیق‌تر می شد. او به وحشت می افتاد.
می توانست مثل سنگها بدون آنکه اثری از خود به جا بگذارد در دل این گودال حریص ناپدید شود. فریاد می کشید: بایستید! همانطور که سنگها از زیر پایش به پایین می افتادند، به سوی ماشین‌هایی که با سرعت به سمتش می راندند و بعد از او می گذشتند فریاد می کشید: بایستید! به رهگذرانی که با آرنج او را کنار می زدند التماس می کرد: بایستید! در ماه بعد عادت ماهیانه‌اش متوقف شد. چند هفته بعد به کلینیک تازه‌ای در همان نزدیکی رفت که با هر آزمایش قند خون یک تست حاملگی مجانی هم می گرفت. وقتی که جواب گرفت معلوم شد که قند خونش طبیعی است و در عین حال باردار است. یکی بود، یکی نبود. در کشوری دوردست پیرمرد و پیرزنی بودند که 2 دختر و 2 پسر داشتند. یک دخترشان زشت بود و دیگری زیبا. برادر کوچک تصمیم گرفت با خواهر زیبا ازدواج کند، اما او نمیخواست. روسری ابریشمیش را برد لب آب و شست و اشک ریخت. سرد بود، پایش سرد شد، دستش سرد شد. پدر و مادر اجاق را روشن کردند، شام خوردند، در را بستند و به رخت خواب رفتند. دختر به خانه آمد، به در کوفت، اما در بسته بود. به پنجره مادرش کوفت. مادر جواب داد: اگر مرا مادر شوهر بنامی در را باز می کنم. به پنجره پدر کوفت و او گفت: اگر مرا پدر شوهر بنامی در را باز می کنم. به پنجره خواهر کوفت و او گفت: اگر مرا خواهر شوهر بنامی در را باز می کنم. به پنجره برادر کوچک کوفت و او گفت: اگر مرا معشوق بنامی در را باز می کنم. و هوا سرد بود. عزیزم، در را باز کن. او از جا پرید، در را باز کرد و خواهر را در آغوش گرفت، بوسید و به داخل کلبه برد. دختر گفت: ای کاش زمین دهان باز می کرد و مرا می بلعید. و زمین دهان باز کرد و او قدم به قلمرو زیر زمین گذاشت. آسیا که قاشق به دست از پنجره آشپزخانه به بیرون نگاه می کرد، آلفا رومئو نقره رنگ را دید که به حرکت در آمد و رفت. به سمت سلطان 5 برگشت و گفت: دیدی؟ خاله زلیحا نمیخواست من با او به فرودگاه بروم. باز هم با من بد رفتار کرد. چقدر احمق بود که وقتی تازگی با هم به بار رفته بودند آنقدر شکننده شد. چقدر احمق بود که فکر کرد بالاخره فاصله میانشان از بین می رود. هیچ وقت کاملا از بین نخواهد رفت. این مادر که او را خاله می نامید همیشه فاصله‌ای پر نشدنی با او خواهد داشت. مهر مادری، همدلی، پیوندهای خانوادگی، به هیچ کدام اینها نیاز نداشت. آسیا مکث کرد و زیر لب گفت: کثافت! بند 12. تلاشی برای تغییر مادر یا روابط خود با مادر نکن. فقط موجب سرخوردگی خواهد شد. رها کن و با آن کنار بیا. اگر نتوانستی رها کنی و با آن کنار بیایی، به بند اول مراجعه کن. خاله فریده که تازه پا به آشپزخانه گذاشته بود گفت: داری با خودت حرف میزنی؟ آسیا فوراً خشم خلسه مانندش را از یاد برد. واقعاً همینطور است. داشتم به گربه جانم میگفتم چقدر عجیب است. آخرین باری که دایی مصطفی اینجا بود من هنوز متولد هم نشده بودم و خانه در سلطه پاشای 3 بود. 20 سال از آن تاریخ میگذرد. عجیب نیست؟ این مرد تا به حال به دیدار ما نیامده و من دارم عاشورش را تقسیم میکنم، چون ما هنوز میخواهیم به او خوش آمد بگوییم. خاله فریده پرسید: گربه چه میگوید؟ آسیا لبخند نیشداری زد. گفت راست میگویی. اینجا باید دیوان خانه باشد و من هم باید از شما ناامید شوم و روی مانیفست خودم کار کنم. معلوم است که ما به داییت خوش آمد میگوییم. خانواده همیشه خانواده میماند.
چه خوشت بیاید چه نیاید دختر خانوم. ما مثل خارجی ها نیستیم که بچه هایمان را با 14 سال سن از خانه بیرون بیاندازیم. ما ارزش های خانوادگی محکمی داریم. ما که فقط یک بار در سال برای بوغلمون خوری دور هم جمع نمی شویم. آسیا به سردرگمی پرسید: از چه حرف می زنی؟ اما هنوز جمله‌اش را تمام نکرده بود که جواب را حدس زد. منظورت عید شکرگزاری در آمریکاست؟ خاله فریده سؤال آسیا را از سر باز کرد. حال هرچی. میخواهم بگویم که مردم در غرب پیوندهای سست خانوادگی دارند. ما اینطور نیستیم. اگر کسی پدرت هست، همیشه هست. برادرت هست، تا آخرش میماند. از اینها گذشته. همین دنیا به اندازه کافی عجیب هست. خاله فریده به حرفش ادامه داد. برای همین است که صفحه 3 روزنامه را میبرم و جمع‌آوری میکنم. برای اینکه فراموش نکنیم چقدر دنیا دیوانه و خطرناک است. آسیا تا به حال یک توضیح عاقلانه از خاله‌اش برای رفتارش نشنیده بود و با علاقه‌ای تازه نگاهش میکرد. در آشپزخانه و در محاصره بوهای خوب نشسته بودند و آفتاب مارس از پنجره میتابید. آنقدر نشستند تا خاله فریده شنید که ویدیو کلیپ مورد علاقه‌اش پخش می شود و رفت. آسیا هم هوس سیگار کرد. بیشتر از سیگار هوس کرد آن را با کاریکاتوریست الکلی بکشد. هرچند برایش عجیب بود که اینطور دلش تنگ شده باشد. 2 ساعت وقت داشت تا مسافران از فرودگاه برسند. برای چه کسی مهم بود اگر دیر می کرد؟ کمی بعد آسیا در را به آرامی پشت سرش بست. خاله بانو صدای در را شنید، اما قبل از آن که فرصت صدا کردن پیدا کند آسیا بیرون رفته بود. شازده زهرمار با صدای تیز رفت روی اعصابش. میخواهی چه کنی بانوی من؟ خاله بانو همانطور که یکی از کشوهای میز توالتش را باز میکرد گفت: هیچ. جعبه کوچکی در آورد. روی روکش مخملی جعبه گل سینه انار نشسته بود. به عنوان بزرگترین فرزند خانواده کازانچی گل سینه به او رسیده بود. هدیه‌ای از طرف پدر که از مادر خود به ارث برده بود. نه از مادری یعنی پتیتما، بلکه از مادر واقعی که هیچ وقت از او حرف نمی‌زد. مادری که او را در بچگی ترک کرده بود. مادری که هیچ وقت او را نبخشید. گل سینه فوق‌العاده زیبا بود، ولی خاله بانو از این می‌ترسید که باعث دل شکستگی شود. هیچ کس نمی‌دانست که او گل سینه طلایی یاقوت نشان را در آب نمک می‌گذاشت تا قصه غم را از آن بزداید. زیر نگاه‌های پرسشگر جن، خاله بانو به نرمی گل سینه را نوازش کرد و برق یاقوت را دید. پیش از آن که با آرمانوش آشنا شود، به این فکر نیفتاده بود که قصه گل سینه را بداند. حالا که از قصه خبر داشت، نمی‌دانست که چه کند. از آنجا که فکر می‌کرد گل سینه بیش از هر کسی به آرمانوش تعلق دارد، به همان اندازه که میل داشت آن را به او برساند، به همان اندازه هم دچار شک و تردید شده بود، چون نمی‌دانست چطور برایش توضیح بدهد. می‌توانست به آرمانوش چکمکچیان بگوید که گل سینه یک وقتی به مادر بزرگش شوشان تعلق داشته، بدون اینکه باقی قضیه را برایش شرح بدهد. اینکه چه اندازه از اطلاعاتش را که به کمک جادو به دست آورده بود، می‌توانست با او در میان بگذارد. 40 دقیقه بعد آسیا در بخش دیگری از شهر از در چوبی کافه کندرا که وقت باز شدن جیر جیر می کرد وارد شد. کاریکاتوریست الکلی با خوشحالی داد زد: هی آسیا، من اینجا هستم. او را بغل کرد و وقتی آسیا خود را از میان دستانش بیرون کشید گفت: برایت اخبار جدید دارم. یک خبر خوب و یک خبر بد و یکی که نمیدانم جایش کجاست. اول کدامش را بگویم؟
آسیا پاسخ داد: اول خبر بد. باید به زندان بروم. طرحهایم که نخست وزیر را به شکل پنگوئن نشان میداد مورد علاقه قرار نگرفت. به 8 ماه زندان محکوم شدم. به نگاه آسیا که با حیرت به او خیره شده بود، نگرانی هم اضافه شد. کاریکاتوریست به زمزمه و با صدایی نرم گفت: عزیزم، و انگشتش را بر لب او گذاشت. نمیخواهی خبر خوب را بشنوی؟ و چهرهش از غرور درخشید. من تصمیم گرفتم که به ندای قلبم گوش کنم و از همسرم جدا شوم. وقتی که رد سردرگمی که چهرهش را تیره کرده بود کم کم ناپدید شد، آسیا بالاخره به فکر سوال کردن افتاد. و آن خبر که نمیدانی خوب است یا بد؟ امروز 4مین روزی است که لب به مشروب نزدم، حتی یک قطره. میدانی چرا؟ آسیا حدس زد: چون به جلسه الکلی های ناشناس می روی. کاریکاتوریست الکلی با کمی دلخوری گفت: نه، چون امروز روز 4می است که از آخرین ملاقات ما می گذرد و من می خواستم وقتی همدیگر را دوباره می بینیم مست نباشم. تو تنها بهانه‌ام در زندگی برای انسانی بهتر شدن هستی. حالا سرخ شده بود. اعلام کرد: عشق، عاشقت شدم من آسیا. چشمان خرمایی آسیا روی قابی بر دیوار نشست. جاده‌ای ناهموار در مسابقه اتومبیل رانی سال 1997 مغولستان. فکر کرد چقدر خوب بود اگر می توانست وارد این تصویر شود. با یک ماشین شاسی بلند از کویر بگذرد. چکمه‌های سربازی به پا و عینک آفتابی به چشم راه برود و قصه هایش عرق کند تا مثل هیچ کس سبک شود. به سبکی برگ خشکیده‌ای که باد معبد بودایی های مغولستان آن را به حرکت درآورده است. درخت انار لبخند زد و برف را از شاخه هایش تکاند. پرنده کوچک، نگران نباش. قصه‌ای که برایت میگویم یک قصه قشنگ است. ذهن هوانس استانبولیان تبالود در کار بود و گرداب نوشتن او را در خود گرفته بود. لبش را جمع کرد. با هر جمله جدید که به آخرین داستان کتاب کودکانش می‌افزود، آموزه تمام نسل‌ها دوباره در او سر بر می‌داشت. گاهی ترس برش می‌داشت و گاهی به او انگیزه می‌داد، اما همه‌شان پژواکی از یک زمان دیگر بودند. زمانی بدون آغاز و انجام. قصه های کودکان قدیمی ترین قصه های دنیا هستند. با کلمات آنها روح نسل هایی که مدتها از دورانشان گذشته به زبان می آیند. نیاز به تمام کردن این کتاب چنان قوی و جذاب بود که او نمی توانست نادیده‌اش بگیرد. زمانی که شروع به نوشتن کرده بود دنیا تیره و تار بود و حالا باید فوراً تمامش می کرد. انگار می توانست با آن کمی از تیرگی و یأس دنیا کم کند. کبوتر کوچک سرگردان بغبغو کرد: باشد، پس برایم قصه کبوتر کوچک سرگردان را تعریف کن. اما به تو بگویم که اگر چیز ناراحت کننده‌ای بشنوم بالم را باز می کنم و می پرم. پس از آن که سربازان هوانس استانبولیان را با خود بردند، خانواده چند روزی دلشان نمی آمد که در اتاق کار او را باز کنند. در همه اتاقها رفت و آمد می کردند، فقط به در اتاق او نزدیک نمی شدند. انگار هنوز مثل همیشه شب و روز در آن سرگرم کار بود. اما یأسی که به خانه نفوذ کرده بود چنان عمیق و قابل لمس بود که دیگر نمی شد طوری رفتار کرد انگار اوضاع دوباره عادی می شود. به زودی آرمانوش تصمیم گرفت برای مدتی به سیواس و نزد خانواده‌اش بروند. این برای همه بهتر بود. بعد از این تصمیم به اتاق کار رفت و دست‌نویس کتاب کبوتر کوچک سرگردان و بهشت را پیدا کرد که در انتظار به پایان رسیدن بود.
در میان صفحات کتاب گل سینه انار را دید. شوشان استانبولیان گل سینه انار را برای اولین بار آنجا روی میز کار چوب گردویی که به پدر تعلق داشت دید. همه جزئیات این روزهای لعنتی از ذهنش رفت، ولی گل سینه نه. شاید برق یاقوت بود که جذبش کرد. شاید هم فرو ریختن دنیای دور و برش در عرض چند روز موجب به خاطر سپرده شدن گل سینه شد. دلیلش هرچه بود، شوشان هیچ وقت گل سینه را از یاد نبرد. نه آن وقت که نیم جان در جاده حلب ولش کردند، نه آن وقت که مادر و دختر ترک پیدایش کردند و به خانه بردند، مراقبت کردند تا دوباره سالم شد، نه آن وقت که توسط رهزنان به یتیم خانه سپرده شد، نه آن وقت که دیگر نه شوشان استانبولیان بلکه شرمین 626 بود، نه آن وقت که رضا سلیم 1 سال بعد اتفاقاً در یتیم خانه به او برخورد و وقتی فهمید خواهرزاده استادش است تصمیم گرفت با او ازدواج کند، نه آن وقت که فهمید باردار است، با اینکه خودش هنوز بچه بود. قابله چرکیسی با دیدن فرم شکم و غذایی که او میل به خوردنش داشت، جنسیت بچه را چند ماه قبل از زایمان حدس زد. کرم کارامل از بهترین قنادی‌های شهر، نان قندی سیبدار از نانوایی‌هایی که به روس‌های سفید فراری تعلق داشت، باقلوای خانگی، آب نبات و هر نوع شیرینی دیگر. در تمام مدت حاملگی 1 بار هم شوشان ویار ترشی و یا شوری نکرد که اگر نوزاد دختر بود حتماً می‌کرد. به راستی پسر بود، پسری که در دورانی وحشتناک به دنیا آمد. رضا سلیم کازانچی وقتی که قابله بچه را به دستش داد گفت انشالله این طفل عمری طولانی داشته باشد. طولانی ترین عمری که تا به حال مردی در این خانواده داشته. بعد لبش را به گوش راست او نزدیک کرد و اسمی که از این امروز به آن خوانده میشد در گوشش خواند. نام لوون را بر تو می‌گذارم. فقط ادای دین به استادی که دیگسازی را به او آموخت دلیل انتخاب این اسم نبود. امیدوار بود زنش آن را به حساب سپاس او برای گرویدن شوشان به دین اسلام بگذارد. به همین دلیل نام لوون را انتخاب کرد و به عنوان مسلمانی معتقد 3 بار تکرار نمود: لوون، لوون، لوون. شرمین کازانچی چون سنگ ساکت ماند. اما چیزی نگذشت که پژواک این تکرار 3 باره به شکل سؤالی انتقادآمیز به سویش برگشت. لوون؟ این هم اسم مسلمانی شد؟ بچه مسلمان که اسمش اینطور نمی شود. قابله لب ورچید. مال ما چرا؟ سلیم کازانچی با لحنی محکم که همیشه می توانست تکرارش کند ادامه داد. تصمیمم را عوض نمی کنم. نام بچه لوون می ماند. اما وقتی برای گرفتن شناسنامه به اداره ثبت احوال رفت مجبور شد تسلیم شود. کارمند لاغر و دراز ثبت که به نظر عصبی می آمد بدون آنکه سر از روی دفتر بزرگ یادداشت پشت قهوه‌ای بردارد پرسید: اسم بچه چیست؟ لوون کازانچی. کارمند سر برداشت و از بالای عینک به رضا سلیم کازانچی برای اولین بار نگاه کرد. کازانچی اسم خانوادگی مناسبی است، اما لوون کجا اسم اسلامی است؟ رضا سلیم با نگرانی پاسخ داد: نام اسلامی نیست، اما نام مردی عادل و درستکار بوده. آقا جان! کارمند ثبت احوال صدایش را بالا برد و لحنش تا حدی متکبرانه و ناصح بود. من که میدانم کازانچی ها چه خانواده بانفوذی هستند. اسمی چون لوون برایتان دری را باز نمی کند. اگر بچه به این اسم خوانده شود در آینده دچار مشکل خواهد شد. همه عالم فکر می کنند مسیحی است، در حالی که 100% مسلمان است. یا من اشتباه می کنم؟ اصلاً مسلمان هست؟
معلوم است که مسلمان است. رضا سلیم فوراً حرف او را تایید کرد. الحمدلله. برای یک لحظه از ذهنش گذشت که به کارمند اعتماد کند و بگوید که مادر این پسر از آن ارمنی‌هایی است که در یتیمخانه به اسلام گرویده و این اسم هم برای دل اوست. اما چیزی جلویش را گرفت و فکر کرد بهتر است که این اطلاعات را برای خودش نگه دارد. بیایید برای احترام به مرد خوبی که به یاد او می‌خواهید اسمش را بر پسرتان بگذارید، یک تغییر کوچک در اسم بدهیم. اگر حتما میل دارید، کاری می‌کنیم که بر همان وزن باشد، اما این بار یک اسم مسلمانی. لوانت چطور است؟ بعد کارمند خیلی دوستانه برای حرفی که می‌خواست بزند اضافه کرد: در غیر این صورت نمی‌توانم برایتان شناسنامه صادر کنم. و به این ترتیب او بالاخره لوانت شد. پسری که در آستانه گذشته‌ای ناتمام به دنیا آمده بود و هیچ کس نمی‌دانست که پدرش می‌خواست نام او را لوان بگذارد. پسری که یک روز مادرش او را ترک می‌کرد و تبدیل به انسانی ترش رو و تلخ می‌شد. پسری که برای فرزندان خود پدر غیر قابل تحملی می‌گشت. اگر گل سینه انار وجود نداشت، باز هم شرمین کازانچی همینقدر نیاز به ترک پسر و شوهرش را احساس می‌کرد. به سختی می‌شود قضاوت کرد. با مرد خانواده‌ای تشکیل داده بود و زندگی جدیدی شروع کرده بود که فقط در یک مسیر حرکت می‌کرد. برای داشتن آینده باید زنی بی گذشته می‌شد. هویت دوران بچگیش در چند خاطره پراکنده خلاصه شده بود، مثل خرده‌های نان که در راه پشت سر ریخته بود تا گنجشکی آن را نوک بزند، چون خودش دیگر هیچ وقت نمی‌توانست از آن راه به خانه بازگردد. با اینکه حتی عزیزترین خاطرات کودکی هم یک روز بیرنگ شدند، این گل سینه زنده و تر و تازه در ذهنش باقی ماند و وقتی سالها بعد مردی از آمریکا در خانهشان را زد، دقیقاً همین گل سینه بود که به او اطمینان داد غریبه کسی جز برادرش نیست. با چشمانی براق که با ابروهای پرپشت بیشتر هم به چشم می آمد، یک دماغ شاخص و سیبیلی که تا چانه می رسید و حالت لبخند را حتی در غمناکترین لحظه ها به چهرش می داد، ایروانت استانبولیان جلوی در او ایستاده بود. با صدایی لرزان و با کلماتی که به زحمت کنار هم می گذاشت، نصف ترکی و نصف ارمنی، برایش گفت که از آمریکا آمده تا او را پیدا کند. چقدر آرزوی در آغوش کشیدن خواهر را داشت. اما می‌دانست که او حالا زن یک مسلمان است. همانجا جلوی در ایستاد. دور و برشان باد استانبول می‌وزید و چوشان برای یک لحظه حس کرد که بیرون از زمان قرار گرفته است. در پایان این گفتگوی کوتاه، ایروانت استانبولیان دو چیز به شرمین کازانچی داد: گل سینه انار و زمان کافی برای تصمیم گیری. بهت زده و گیج به اتاقش رفت و گل سینه را پنهان کرد. وقتی که برگشت پسرش می‌خندید. توانسته بود برای اولین بار روی پایش بایستد. پسر کوچولو برای یک لحظه ایستاد و در حالی که ترس شادمانه اولین قدم در چشمانش هویدا بود، قدم دوم را از پس قدم اول برداشت و بعد افتاد زمین. یک دفعه با دهان بیدندانش خندید و داد زد: ما. وقتی شرمین کازانچی از گیجی در آمد و تکرار کرد ماما، تمام خانه از نوری بی‌نظیر و تا حدی جادویی پر شد. این دومین کلمه‌ای بود که از دهان لوانت کازانچی خارج می شد. بعد از چند روز ور رفتن با دادا، بالاخره موفق به گفتن بابا شده بود. حالا شرمین فهمید که پسرش کلمه پدر را به ترکی و مادر را به ارمنی ادا کرده است. نه فقط خودش باید این زبان عزیز را از یاد می برد، بلکه پسرش هم می باید همین پروسه را طی می کرد. با سرگشتگی
به پسرش خیره شد. نمیخواست ماما را با معادل ترکیش تصحیح کند. خطوط چهره گذشتگان که به حاشیه رانده شده اما هنوز زنده بودند دوباره جلوی چشمش ظاهر شدند. همه چیزهایی که قبول کرده بود، نام جدید، مذهب جدید، ملیت، خانواده و حتی خودی جدید، موفق نشدند حقیقت نهادش را بپوشانند. گل سینه انار او را با نام خودش می‌خواند، به ارمنی. شرمین کازانچی پسرش را سخت در آغوش گرفت و موفق شد برای 3 روز گل سینه را از یاد ببرد. اما انگار بدون آنکه خود بداند ذهنش در کار بود و روحش درد می‌کشید. چون روز 3 به سراغ کشو رفت و گل سینه را به دست گرفت و گرمایش را احساس کرد. یاقوت سنگ کم نظیری است که به رنگ سرخ شناخته می شود، اما گاهی هم رنگش را عوض می کند. تیره تر می شود و این زیاد هم غیر عادی نیست، مخصوصاً وقتی که صاحبش در خطر باشد. یک نوع خاصی از یاقوت هست که کارشناسان ترکیب رنگش را خون کبوتری می نامند. یاقوت خون کبوتری گرانبها که رگه‌هایی از آبی هم در آن هست، انگار تویش بخار است. چنین یاقوتی آخرین خاطره باقی مانده از کبوتر کوچک سرگردان و سرزمین بهشتی بود. شب روز 3 شرمین کازانچی بعد از شام در یک لحظه تنهایی به اتاقش خزید و در جستجوی تسلایی که اینجا نمیتوانست انتظارش را از کسی داشته باشد به یاقوت خون کبوتری نگاه کرد. در آن لحظه بود که فهمید باید چه کاری کند. 1 هفته بعد صبح روز 1 شنبه به بندر رفت. جایی که برادرش با قلبی لرزان و 2 بلیط به مقصد آمریکا در انتظارش بود. شرمین به جای چمدان فقط 1 کیف کوچک در دست داشت. همه چیزش را گذاشته بود. گل سینه انار را با 1 نامه در پاکتی قرار داد که در آن وضعیت خود را شرح داده و از شوهرش 2 تقاضا کرده بود. گل سینه را به پسرش بدهد تا چیزی برای به خاطر آوردن مادر داشته باشد و او را ببخشد. وقتی که هواپیما در استانبول به زمین نشست، روز به شدت خسته بود. با احتیاط پاهای متورمش را تکان داد و نگران نرفتن پاها در کفش بود. با اینکه کفشش چرم نارنجی راحت مارک دیکینبای بود، از خود می‌پرسید که چطور می‌شود مهمانداران تمام مدت با کفش‌های پاشنه بلند در رفت و آمدند. نیم ساعتی طول کشید تا پاسپورت مصطفی و روز مهر بخورد. از گمرک بگذرند، چمدان‌هایشان را تحویل بگیرند، پول تبدیل کنند و یک بنگاه کرایه ماشین پیدا کنند. مصطفی عقیده داشت که بهتر است به جای استفاده از ماشین خانواده مال خودشان را داشته باشند. روز از روی بروشور یک جیپ CJ انتخاب کرد، اما مصطفی پیشنهاد کرد به دلیل ترافیک سنگین خیابان‌های استانبول چیز کوچکتری بردارند. سر یک تویوتا کرولا توافق کردند. کمی بعد در حالی که دوتایی یک چرخ دستی پر از ساک‌های گوناگون و کوچک و بزرگ را هل می‌دادند، از سالن فرودگاه خارج شدند و در محاصره بیگانگانی که در انتظار بودند قرار گرفتند. در میان آنها روز اول آرمانوش را دید که با لبخند دست تکان می‌داد. کنارش ننه کلثوم که دست روی قلبش گذاشته بود و فشار می‌داد و داشت از زور هیجان بیهوش می‌شد. 1 قدم پشت سر او خاله زلیحای بلند بالا که خودش را عقب کشیده بود و یک عینک آفتابی تیره بر چشم داشت دیده می‌شد. خب دوستان گل، این هم یک قسمت بسیار بسیار جذاب و عالی از این کتاب زیبا، خوش‌دست و شنیدنی. من هرچی این کتاب رو بیشتر میخونم متوجه تشابهات خیلی خیلی زیادی بین فرهنگ خودمون و اونا میشم
و فکر میکنم که شما هم با من هم عقیده باشید. خیلی خوشحال میشم نظراتتون رو برام بنویسید و از اینکه چه حسی و چه نظری درباره این کتاب دارید. امیدوارم از شنیدنش لذت برده باشید و همچنان با من لیلی توی کانال رادیو شبانه همراه باشید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.